بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. الحمد لله رب العالمین. ستایش مخصوص خداوندی است که پروردگار جهانیان است. الرحمن الرحیم. بخشنده مهربان است. مالک یوم الدین. مالک روز جزاست. ایاک نعبد و ایاک نستعین. تنها تو را می پرستیم و تنها از تو یاری می جوییم. اهدنا الصراط المستقیم. ما را به راه راست هدایت کن. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. راه کسانی که بر آنان نعمت دادی، نه خشم گرفتگان بر آنها و نه گمراهان. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. الحمد لله رب العالمین. ستایش مخصوص خداوندی است که پروردگار جهانیان است. الرحمن الرحیم. بخشنده مهربان است. مالک یوم الدین. مالک روز جزاست. ایاک نعبد و ایاک نستعین. تنها تو را می پرستیم و تنها از تو یاری می جوییم. اهدنا الصراط المستقیم. ما را به راه راست هدایت کن. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. راه کسانی که بر آنان نعمت دادی، نه خشم گرفتگان بر آنها و نه گمراهان. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. الحمد لله رب العالمین. ستایش مخصوص خداوندی است که پروردگار جهانیان است. الرحمن الرحیم. بخشنده مهربان است. مالک یوم الدین. مالک روز جزاست. ایاک نعبد و ایاک نستعین. تنها تو را می پرستیم و تنها از تو یاری می جوییم. اهدنا الصراط المستقیم. ما را به راه راست هدایت کن. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. راه کسانی که بر آنان نعمت دادی، نه خشم گرفتگان بر آنها و نه گمراهان. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. الحمد لله رب العالمین. ستایش مخصوص خداوندی است که پروردگار جهانیان است. الرحمن الرحیم. بخشنده مهربان است. مالک یوم الدین. مالک روز جزاست. ایاک نعبد و ایاک نستعین.
تنها تو را می پرستیم و تنها از تو یاری می جوییم. اهدنا الصراط المستقیم ما را به راه راست هدایت کن. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. راه کسانی که بر آنان نعمت دادی، نه خشم گرفتگان بر آنها و نه گمراهان. بسم الله الرحمن الرحیم به نام خداوند بخشنده مهربان. الحمد لله رب العالمین. ستایش مخصوص خداوندی است که پروردگار جهانیان است. الرحمن الرحیم. بخشنده مهربان است. مالک یوم الدین. مالک روز جزاست. ایاک نعبد و ایاک نستعین. تنها تو را می پرستیم و تنها از تو یاری می جوییم. اهدنا الصراط المستقیم. ما را به راه راست هدایت کن. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. راه کسانی که بر آنان نعمت دادی، نه خشم گرفتگان بر آنها و نه گمراهان. يا من شكوت الضيق في صدر الرحب والدمع فاض من الأسية وانسكب. اهرع إلى الرحمن واسلك توبة